سلام، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. اگه اولین باره که دارید ویدیوی منو می‌بینید، باید بهتون بگم که این یک مجموعه 30 قسمتی از آموزش‌های کوتاه ولی کاربردیه که حتما یه روزی تو ادیت عکستون به تدوین ویدیوتون به کارتون میاد. پس لطفاً کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید. اما بریم سراغ این قسمت. این ویدیو رو ببینید. بعد از اینکه سکانس رو وارد پریمیر کردیم، با گرفتن کلید آلت از اون یک کپی میگیریم و بالا قرار میدیم. بالای رو انتخاب و کلیک راست میزنیم و بعد هم اسپید رو انتخاب میکنیم. یه مقدار سرعت اون رو کم میکنیم در حد 5 تا 10 تا. و بعد باید از اول فیلم کم کنیم و همینطور از آخر اون. حالا از قسمت افکت کنترل اوپاسیتی رو کم میکنیم. حالا از افکت کراس دیزالو رو سرچ و اون رو میکشیم روی لایه بالایی. تیکه اول دوباره انتخاب و این بار روی تیکه آخر فیلم میتونیم مدت زمان اون رو کم کنیم. مرسی که تا پایان قسمت 18 همراه بودید. منتظر قسمت‌های بعدی باشید. خیلی